بخش دوم. هوشنگ، پادشاه آتش. پس از مرگ کیومرث جهان در سکوت فرو رفت، اما زندگی متوقف نمی شود. هوشنگ، نواده نخستین انسان، تاج را بر سر گذاشت. پادشاهی که نه تنها باید حکومت کند، بلکه باید جهان را بسازد. در زمان هوشنگ، انسان هنوز با تاریکی می جنگید. نه آتشی بود، نه ابزار درست. شبها جهان متعلق به وحوش بود. هنوزم اینجا ما در تاریکی زندگی می کنیم. ما دیگر نمی توانیم در تاریکی پنهان شویم. هر شب سرما نزدیکتر می شود. اما من باور دارم در دل این جهان رازی نهفته است، نیرویی که می تواند شب را بشکند. هوشنگ با خود عهد بست. جهان را از ترس آزاد خواهم کرد. انسان باید بیاموزد، باید آباد کند، باید فرمان روای زمین شود. هوشنگ به مردم آموخت که همیشه نیاز نیست شکار کنند. دانه ها را در خاک کاشت و انسان برای نخستین بار انتظار کشیدن برای روییدن را آموخت. او حیوانات را رام کرد. سگ‌ها نگهبان شدند. اسب‌ها یاران سفر. گاوها زمین را شخم زدند و انسان دیگر تنها نبود. اما هنوز دشمنی بزرگ باقی مانده بود. سرما. شب‌های طولانی مردم را می‌ترساند. تاریکی جان می‌گرفت و هیچ کس نمی‌دانست چگونه باید با آن جنگید. روزی هوشنگ در کوهستان هیولایی دید. ماری سیاه، بلند چون درخت، با چشمانی مانند آتش جهنم. مردم از ترس گریختند، اما هوشنگ ایستاد. پادشاه سنگی برداشت، نه برای فرار، برای جنگ. بازوانش را کشید و سنگ را با تمام نیرو به سوی مار پرتاب کرد. سنگ به مار نخورد، اما به صخره‌ای برخورد کرد و ناگهان جهان روشن شد. جرقه‌ای کوچک زاده شد و از دل آن آتش برخاست. هیچ کس پیش از آن آتش ندیده بود. شعله‌ها می‌رقصیدند. سرما عقب نشست. تاریکی فرار کرد و انسان فهمید که می‌تواند شب را شکست دهد. هوشنگ دانست که این هدیه‌ای از سوی اهورامزداست. پس مردم را گرد آورد و گفت: این نور را پاس بدارید که تاریکی دشمن انسان است. آن شب نخستین جشن جهان برپا شد. جشن سده، شبی که انسان برای اولین بار پیروزی خود بر تاریکی را جشن گرفت. فردوسی 1000 سال بعد نوشت: فروغی پدید آمد از هر دو سنگ، دل سنگ گشت از فروغ آذرنگ. چو آتش برآمد ز سنگ سیاه، جهان گشت روشن ز فر و پگاه. مردم همه گرد فروغ آمدند، ز تاریکی و خوف دور آمدند. و از آن روز آتش نماد دانایی شد. در زمان هوشنگ جهان آرام آرام تغییر کرد. غارها تبدیل به خانه شدند، ترس جای خود را به امید داد و انسان
نخستین گام‌های تمدن را برداشت. هوشنگ فقط یک پادشاه نبود، او آورنده نور بود، مردی که در دل تاریکی شعله‌ای برای انسان روشن کرد. میگویند روزی که سنگ از دست او جرقه زد، همان جرقه سرنوشت جهان را تغییر داد. از دل آن آتش گرما زاده شد، نور پدید آمد و انسان دیگر در تاریکی تنها نماند. قسمت بعد، طهمورث، پادشاهی که دیوان را به زنجیر کشید. اگر دوست داشتی ادامه بدی، لایک کن و سابسکرایب رو بزن. شیر و کامنت یادت نره.